بسیار خب، بریم سراغ کار اصلیمون که بحث خود ACI هستش. ببینید ما برای اینکه حالا شرایط آماده کنم و فضا برسه به سمت اینکه ما چی شد که اصلا اومدیم سمت ACI و یه جورایی اون تاریخچه نتورکی شد تو حوزه دیتا سنتر من بخوام خدمتتون بگم. یه همچین شرایطی رو با اینکه حالا تو لایو قبلی هم صحبت کردیم ولی میتونم در موردش یه بار اینجا اشاره بکنم و بیایم رو ACI حالا باز بیشتر صحبت میکنیم. ببینید ما توی حوزه دیتا سنتری چند جنریشن رو با هم دیگه داشتیم و رسیدیم به این نقطه‌ای که امروز میخوام در موردش صحبت بکنم. اون چیزی که حالا خیلی از دیتا سنترهایی که توی ایران همین الان مشغول هستن و دارن کار میکنن، یه لحظه من پنم بس کنم. خیلی دیتا سنترهای ما تو ایران الان تو همین شرایط و همین وضعیت هستن. من خودم شخصا همیشه اینجوری میگم که مثلا ما یه جنریشن انگار اولیه داشتیم، حالا یا مثلا اولد دیتا سنتر حتی میتونیم اسم ازش ببینیم، اسم براش به کار ببریم. ما وضعیت قبلیمون این شکلی بود. میگم خیلی از حتی وضعیت موجود دیتا سنترهای ما همین الان توی همین شرایط هستن که وضعیت هم نتورکیشون هم از لحاظ سخت افزاری و هم از لحاظ اون قسمت لاجیکالی کار بر اساس مدل هایی هستش که از نگاه و از دیدگاه لایه سرویس یک شبکه مبتنی بر سرویس لیر 2 هستش. یعنی اصلا این وضعیت موجود. حالا مثلا دیزاین های سویچینگشون مثلا دیزاین لایه کور دارن، دیزاین لایه اگریگیشن دارن، دیزاین لایه اکسس دارن و حالا این کم و زیاد اینها حالا خیلی موضوع بحث امروز من نیستش، چون اینو توی بحث ویکسن یه اشاره‌ای کردم، مثلا با همین بحثو پیش بردم. ولی نکته‌ای که وجود داشت این بودش که نوع سرویس دهی که ما قبلا تو دیتا سنتر داشتیم بوده که کل این شبکه مبتنی بر سرویس لیر 2 بوده و پروتکل‌هایی مثلا SDP، نمی‌دونم حالا HSRP مثلا به عنوان لبه شبکه قسمت L3 ما، یا مثلا چه ویلن، ترانک، اینا پروتکل هایی بودن که تو این حوزه L2 جزء ادبیات L2 بود. ما اینو میگیم اولد دیتا سنتر، کما اینکه حتی همین الان هم توی شبکه‌های فعلی و توی دیتا سنترهایی که دارن الان سرویس دهی رو انجام میدن، اون بخشایی که کلا مبتنی بر L2 هست داره L2 کار میکنه به این شکل هستش. یا اگه یه نتورک مبتنی بر L3 کلا مثلا ادبیات و مفاهیم کلا رفته سمت L3. اگه من بخوام از این جنریشن عبور کنم، میام سراغ با ورود تجهیزات نکسوس به خانواده، یعنی به اون ساختار نتورک توی دیتا سنتر، جنریشن اصلیای ما از اینجا شروع شد. ببین ما وقتی که ورود کردیم، این قضیه برمیگرده به چیزی نزدیک به شاید مثلا 10 سال پیش. وقتی که دیتا سنترها رفتن به اینکه چنج کنن سویچ‌ها، سویچ‌های NXOS نکسوسی خریداری کردن، یعنی شما با NXOS دیوایس‌ها شروع کردید کار کردن، بعد می‌دیدیم که یه همچین چیزی رو حالا در زمان خودش گزینه خوبی بود، ولی من میتونم بگم تو این جنریشن یک، تو جنریشن اول ما شاید همین دوباره دیزاین‌های کور، حالا اونجا مثلا کور دیستریبیوت بود، حالا اینجا شده تو کور اگریگیشن اکسس، از نگاه مثلا اون ساختار فیزیکالی حالا وجود داشت. ما دور اینجا مثلا تجهیزاتمون مثلا حالا از نکسوس 7000 5000 و حتی مثلا موضوع فیکس و نکسوس های 2000 که کجا قرار میگیرن، آیا اکسس لیر هست یا نه، مثلا چونه هایی بوده یا دعواهایی بود که ما اون موقع به کار می‌بردیم که بحثا رو اون موقع داشتیم که آقا تاپافک چی هستش، اند آف رو چی هستش، کدوم سویچ منیجبل هست، کدوم سویچ شما باید تو پرنتش کانفیگ کنیم و حالا همین داستان ها از لحاظ فیزیکالی. و در لحاظ لاجیکالی باز مثلا ما میگفتیم سرویس L2 مثلا روی این شبکه وجود داره و ما پروتکل هایی مثل دوباره HTTP، یا اگر مثلا بحث L3 و روتینگ بود، بحث SVI بود، بحث ویلن و ترانک و همه این دوباره ادبیات رو دور تو این شبکه داشت. چیزی که اضافه میشد یه پروتکلی بود به اسم VPC که مثلا ما در مورد خیلی صحبت می‌کردیم، مثلا کلی سورپرایز شده بودیم که همچین پروتکلی اومده که میتونه بحث مالتی پاسینگ ما رو قوی تر کنه و من بتونم مثلا از سطح لایه سرور تا لایه‌های بالاتر مثلا بتونم شبکه‌مو با پهنای باند بیشتری رو هندل بکنم. این اگه جنریشن یک بگم، میام دوباره سراغ جنریشن بعدی که جنریشن دومم هست که همچنان روی خانواده NXOS بود و این جنریشن دوم میگفتش که
باز مثلا اینطوری بودش که جنریشن دوم رو همون تجهیزات قبلی قابل اجرا بود، ولی با یک تغییر و یک نگرش دیگری. میگفت آقا فبریک تو بیا ایجاد کن، یعنی یه ناحیه رو تحت عنوان فبریک ایجاد میکرد. این ناحیه فبریک تکامل یافته شد بحث VXLAN. میگفتش که این فبریک یک فبریک مبتنی بر VXLAN باشه، چیزی که ما تو لایو قبلی داشتیم. حالا باز اگه دوستان ندیدید حتما ویدیو لایو قبلی رو نگاه کنید. میگفت این فبریک این توانایی رو داشته باشه که بتواند سرویس L2 L3 شما رو روی این شبکه جابجا بکنه و شروع کرد یه سری شعارها و یه سری تارگت هایی رو مشخص کردن، مثلا بحث VM موبیلیتی، بحث مثلا مالتی تننسی، بحث اکوال کاست مالتی پسینگ، بحث مالتی پاد، مالتی سایت. اینا چیزایی بودش که کاملا به عنوان تکنیک ها یا بهتره که نیازهایی که تو حوزه دیتا سنتری ما با شرط موجود اون باش مواجه بود و این فبریکی که مبتنی بر VXLAN بود میتونست اینو کاورش بکنه. خب ما بحث VXLAN رو از اینجا باهاش مواجه شدیم که خب اوکی بیایم دیتا سنتر، یعنی جنریشن دوم ما بره به سمت اینکه VXLAN رو پیاده سازی بکنه. جنریشن دوم پس شد مبتنی بر VXLAN و VXLAN اون ناحیه‌ای شد که قرار بود اون تارگت های ما رو هندل کنه و ببره جلو. حالا میخوام بیام سراغ یه جنریشن دیگری، یعنی جنریشن سومی که میخواد خیلی قوی تر از گذشته شروع کنه به من تو حوزه دیتا سنتری حالا عمل کردن و سرویس دهی کردن. این جنریشن سوم شما جنریشن ACI هست. یعنی ما الان بوردر تکنولوژیمون تو حوزه دیتا سنتری دیتا سنتر هایی هستش که ناحیه فبریکشون یا فبریک اونها بر اساس ACI طراحی شده باشه و پیاده سازی شده باشه. این ACI چی هستش و چه تفاوت هایی با نسل یا جنریشن های قبلی داره؟ اون چیزی هستش که بحث همین یک ساعت ما هستش که ما میخوایم در موردش صحبت بکنیم و مقایسه بکنیم، حتی شده مثلا اشاره بکنیم و به صورت خیلی خیلی کلی. و برنامه‌مون هم این هستش که توی گفتگوهای بعدیمون حالا هی شروع کنیم اینها رو ریز کردن و یه ذره آگاهی بیشتر بدیم که چجوری هست، وضعیت چیه، چجوری پیش حالا میره، چه محدودیت هایی داره. مثلا ما توی ایران من اگه به عنوان یه مشاور میخوام جای پیشنهاد بدم مثلا با چه موضوعاتی مواجه هستم. یکی از چیزهایی که واقعیتش توی این روزها من باهاش برخورد میکنم دقیقا همین موضوع هستش. توی یک سری از دیتا سنترهای مثلا پرایوت، وضعیت پرایوتیش رو میگم، حالا پابلیک کمتر، توی حوزه دیتا سنترهای پرایوت ما یه وضعیتی داریم اینه که خب دوستانی عزیزانی میان مثلا سولوشن به عنوان مشاور یا به عنوان یه شرکت پیمانکار میان سولوشن ACI پیشنهاد میدن. بعد در نهایت ما به این نقطه میرسیم که خب آیا ACI برای این شبکه گزینه مناسبی هستش یا نه. میخوام این آگاهی رو شما تا حدودی به دست بیارید که من با چه موانعی مواجه هستم، آیا ACI گزینه مناسبی هستش یا نه و در نهایت چه آورده‌ای رو برای من داره. ببین من یه چیزی رو همین اول کار بگم. اگر امروز من قرار باشه توی حوزه دیتا سنتری من به عنوان یک حالا با اون چی میگم جنبه مشاوریش اینو خدمتتون میگم، اگه من وارد یک دیتا سنتری بشم، این دیتا سنتر میتواند دیتا سنتر پابلیک باشد، این دیتا سنتر میتواند دیتا سنتر پرایوت باشد، هیچ تفاوتی برای من نمیکنه. این دیتا سنتر میتواند با حداقل حالا این که میگم مثلا ما یه موقعی میگیم که یه جایی یه مجموعه یه سازمانیه که خودشون میگن دیتا سنتر، اتاق سرور، هر چی حالا به هر اسمی که دارن بکارم. من میتوانم حتی یک دیتا سنتر داشته باشم، یعنی من جایی میتوانم تصمیم بگیرم که سرویس ACI یا سرویس VXLAN ارائه شود. ببین نگاه کنید دو تا سولوشن دارم میگم، یا سرویس یا سرویس ACI یا سرویس VXLAN برای دیتا سنتر. این میتواند توی نتورکی باشد که پابلیک است، میتواند توی نتورکی باشد که پرایوت است، میتواند حتی در قالب یک رک، یعنی میخوام دیگه در این حد در نظر بگیرم. شاید مثلا میگه آقا دیگه این که نمیگم دیگه دیتا سنتر. ACI میتواند در سطح یک رک، حالا به اصطلاح خودش مینی رک، میتواند سرویس دهی کنه و شما ببرید اینو تا جایی که این تعداد رک مثلا، حالا این که میگم خودم اینجاها مثلا خودم میگم آقا چه کاریه، ولی سولوشنش هست. میتواند تا مثلا دیتا سنترهای با تعداد رک های 100 200
300. اینها جزو دیتا سنترهای، مثلا وقتی من در مورد دیتا سنتر با 100 تا رک صحبت میکنم، جزو دیتا سنترهای مید رنجمون حساب میشه. یعنی کمتر از اون مثلا من باید به عنوان مثلا دیتا سنتر اسمال در نظر بگیرم با مثلا اون اشلای مثلا جهانی که وجود داره. ولی میدونید موضوع سر چیه؟ ما خیلی از سازمان هامون، شرکت های بزرگمون، بانک هامون میاد رنگ های خیلی کمتر از اینو دارن و حالا توی این شرایط که حالا یا پابلیک حساب میشن یا پرایوت حساب میشن، دنبال این هستن که نتورک دیتا سنترشون یا مبتنی بر ACI باشد یا مبتنی بر VXLAN باشه. حالا اینجا سوال هستش که ما قبلا تو چه وضعیتی بودیم؟ شبکه قدیمی Core Aggregation Access VLAN رانگ اون وضعیت قبلا بوده، حالا میخوایم مهاجرت کنیم به این شبکه جدید. چرا دارن مهاجرت میکنن؟ یکی از دلایلش بحث سرعت هستش. پهنای دیگه که یا تجهیزاتشون تجهیزاتی هستن که دیگه end of support همه جور اندی هستش از سمت سیسکو که آپدیت نمیتونن درست حسابی بگیرن و از اون طرف هم لحاظ سرعتی و پهنای باندی همین الان به چالش و بنبست برخورد کرد. باید پروداکت جدید رو خریداری بکنه. حالا توی این خرید پروداکت جدید سوال پیش میاد، آیا VXLAN یا آیا ACI؟ ما جلسه پیش در مورد VXLAN صحبت کردیم. حالا میخوایم در مورد ACI صحبت کنیم که ACI به صورت کلی چه پارامترایی داره و چه تعاریفی داره و بعد یواش یواش اصلا میریم تو بحث، تو اون جلسات بعدیمون میریم تو فاز این که حالا اینا رو میتونیم حتی کمپیرش هم بکنیم. من VXLAN مناسب تره با این شرایط شبکه، آیا برای این مثلا کیس تعریف میکنیم، یه کیس داریم با این شرایط نه فقط شرایط مثلا بحث مثلا سرویس دهی، حتی ممکنه یک از پارامترهای شرایط اون مجموعه این باشد که مثلا بحث بودجه، بحث مثلا مالی اون سازمان یا اون مجموعه، اینا رو همه رو کنار هم میچینیم و بعد میایم با هم صحبت میکنیم که آیا گزینه VXLAN مناسب تره یا گزینه ACI. من شخصا وقتی که به علاقه‌مندی خودم صحبت میکنم، من شخصا علاقه‌مندم به این که پروداکت هایی با خریداری بشه و توی دیتا سنتری سولوشنی طراحی شود، همه جور طراحی، از مثلا طرح LOM بگیرید تا مثلا جزئیات دیگه، درگیر همچین پروژه‌ای باشم که ACI بیس هست. اصلا در مورد این شک نکنید. ولی من همیشه میام جانب عقل و منطق و درک شرایط محیطی اونها رو انجام میدم. من ببینم وضعیت اونها چجوری هستش، به چه گروهی دارم میگم. یعنی بوده ما پروژه رو داشتیم که هم از لحاظ مالی هیچ مشکلی وجود نداشته، هم از لحاظ اندازه تعداد مثلا تجهیزاتشون، حتی فکر میکردم نوع سرویسشون چقدر مناسب فضا ACI هست، ولی بعد نگاه میکردم میبینم که خب اونها یه سری محدودیت‌های زمانی دارن، فرص زمانی هست که کاملا قابل درک بود و مورد بعدی که وجود داشت اینه که تیمی وجود داشت که دانش فنی نگهداریشو نداشت. این عدم دانشه توی یه مرحله‌ای باید بررسی بشه که اونا رو داریم تو چالنجی می‌ندازیم، تو چه چالشی وارد می‌کنیم. به خاطر همین الان اول کار بگم که هیچ وقت در مورد ACI من تردید نمی‌کنم، اما باید بررسی کنم شرایطش. حالا ACI چه چیزهایی آورده؟ ACI برای ما چه چیزهایی هست؟ ببین من از خود داکیومنت سیسکو بیارمش اینجا، خیلی جالب تر میشه. بیام اینجا ببینم اینه. آره. به صورت خیلی کلی، اولی که اینجا باید اسم APIC آورده، به نظرم بد نیستش که یه توضیح کلی در موردش بدم، بعد بیام سراغ این باکسه، چون این خودش خیلی چیزای کامل و من خودم فکر می‌کنم هر کدوم از اینها بعداً تبدیل میشه اگه شما وارد جریان آموزش ACI بشید. هر کدوم از اینها خودش یه فصل از کارتون رو باز میکنم و شاید بگم یا مثلا من برای هر کدوم از این موضوعاتی که اینجا مثلا اشاره کرده، برای اینکه بهش به درک کاملش برسم، مثلا شاید 5-6 ماه درگیر بودم، یا تو آموزشی درگیر بودم، یا داشتم رو لابراتوار تست میگرفتم. خیلی جزئیات داره ولی خیلی خلاصه همه رو مثلا آورده توی چند خط اینجا نشونش داد. بذار قبل از اینکه به این برسم، این خوب بود ولی اسم APIC آورده بود، بعد نیستش از اینجا شروع کنم. ببینید ما وقتی در مورد ACI صحبت میکنیم، شما تصویر رو ببینید. تصویر دارید شما دوستان؟ من اینو دیدم. اوکی. من یه سیستم تست دیگه گذاشتم برای اینکه
چت رو ببینم که حواسم به این ور پرت نشه. اوکی. اون طرف احتمالاً قطع شد. خب دیگه میارمش این ور چون گیر کرده توش. اینجا ببین وقتی در مورد ACI صحبت میکنیم، ACI تشکیل شده از مجموعه‌ای از لیف، اسپاین و ایپیک. یعنی اگر من بخوام بگم که ACI چیست، اگر همینطوری که دارید اینجا میبینید ACI چیست رو بخوام بگم، مجموعه‌ای از اسپاین ها، مجموعه‌ای از لیف ها و مجموعه‌ای از ایپیک ها. یعنی ACI ترکیب این هاست، مساوی است با ایپیک به اضافه لیف و اسپاین. ما تو ادبیات ACI دیگه کورگریگیشن اکسس نمیگیم، یه سری الزامات خودشو داره و حالا سر این الزاماتش مثلا شاید مثلا تبصره‌هایی داشته باشه، ولی ساختار کلیش به این شکل هست. ACI اولین چیزی که توش خیلی اهمیت پیدا میکنه وجود یه بخشی، یه پروداکتی، چون دقیقاً میتواند هم ویرچوال باشد، هارد سافتوری باشد، یا ویرچوال باشد، یا تو کلاود قرار بگیرد، میتونه هاردوری هم باشه. حالا ما با اون آیتمش کار داریم، به ماهیت سخت افزاری نرم افزاریش نمیخوام خیلی ببرم، که حالا کما اینکه مثلا تو پروژه‌ای که من هر چی که پروژه کار کردم همش ایپیک سخت افزاری بوده، میتونه ویژوال ایپیک هم باشه. ببخشید من باید یه لحظه ببینم اگر موردی بود. مرسی شما بزدید. من رکورد انجام میدم، بعد براتون فایلشو میذارم، ولی مرسی که گذاشتید رکورد. ببینید ایپیک یک به صورت کلی و جدا سولوشن های مثلا سولوشن هایی با اسکیل بالاتر، ایپیک یک سروره یا یک مجموعه، یعنی یک کلاستری از سرورهای سی سری سیسکو هستش که همونطور که دارید اینجا میبینید مجموعه ای از سرورها که این مجموعه سرورها میتواند کلاستر باشد. حالا این کلاستر باز هم تو خود این قسمت کلاستر، مثلا من یادمه توی یک از پروژه هامون اونها یه دونه UCS سی سری داشتن از سیسکو، ولی خب حالا به دلایلی که الان مثلا پیمانکار کامل تحویل نداده بود یا مثلا نمیدونم، مثلا خیلی جالب بود، خنده‌دار بود بیشتر قضیه، میگفتم ما 3 تا UCS 3 تا ایپیک داریم. بعد من میگفتم LOMی که من دارم میبینم از شما با اینکه کارفرما، یعنی یه داستان عجیب غریبی داشتش که یه تیمی رفت و یه تیم جدید اومده بودن. میگفتم من یه ایپیک دارم تو LOMتون میبینم، یعنی شما یک ایپیک، حالا اونا L2 خریده بودن، یک ایپیک L2 دارید شما، ولی اونا میگفتن نه ما 3 تا ایپیک داریم. بعد گفتم نه، میتواند یک ایپیک هم داشته باشید شما، در این ایپیکتون کلاسترش کلاستر 3 تایی هستش. یعنی این چیزی هستش که تو طراحی من موقعی که LOM آماده میکنم اینا رو پیش بینی میکنم، میتونه 3 تا ایپیک جداگانه باشه، میتونه یه ایپیک باشه که 3 تا ویژوال ایپیک داخلش داشته باشه، و خلاصش این هستش که شما یک کانسپتی دارید به اسم ایپیک. این ایپیک مغز متفکر ACI هستش و ایپیک قرار خیلی کارها برای ما انجام بده که این خیلی کارها، اولین چیزی که خود منم ورود کردم موقعی که اوایل بود شروع کردم بحث یادگیری ACI رو، با توجه به گذشته خودم و بک‌گراندی که از بحث سافر دیفاین نتورک و SDN داشتم، همش دنبال بودم که SDN رو اینجا ببینم این چی میگه، این الان چه جوری SDN هست. خیلی جالب بود که اصلا توی یکی از داکیومنت های سیسکو اشاره کرده بود که این ACI SDN یا یه سیسکو SDN هست، اگر اشتباه نکنم سیسکو SDN گفته بود. SDN نیست، سیسکو SDN هستش. یعنی برداشت‌های کلی رو داشته باشید ولی به یه سری تفاوت‌هایی هم بهش میرسید، فکر نکنید همش همین هست. یکی از عمده‌ترین چیزهایی که اینجا باید بهش فکر کنید و دنبالش بگردید این هستش که ایپیک یک سنترالایز کنترلر هست. ایپیک یک کنترلره. اگر دوستان تو حوزه هایپروایزرها مثلا VMware، اوپن استک با اون کار کرده باشید، یا مثلا حالا تو بحث‌های کانتینری دارید فعالیت می‌کنید و کارتون هستش، با کانسپت مفهوم کنترلر آشنا هستید و خب خیلی هم باید حتما درگیرش باشید. موضوع سر این هستش که ایپیکی که اینجا وجود داره، ایپیک تو ACI یک کنترلر هستش و قرار چند تا کار رو انجام بده. من همیشه در مورد ایپیک که صحبت می‌کنم، بذارید یه دونه از اینجا بذارید بیارم. اگر بیادمش
APIC نه پیداش نکرد تو این اسلایدهای کلاس همه، ولی احتمالا یکی از جاهایی که من نمیبینمش. دیگه خیلی رفتم جلو. این خوبم، اینم بذاریم باشه که اینم صحبت کنم. اینم بذاریم باشه. ببین APIC یک کنترلر هستش. APIC یک centralized کنترلر هست. APIC یک centralized configuration هست. APIC یک centralized management. APIC یک centralized monitoring. APIC یعنی اینکه هر چیزی که شما تو قبل از ACI باهاش کار میکردی و دنبالش بودید همه رو با هم میتونه یک جا به شما ارائه بده. ولی APIC یک centralized control plane. APIC یک centralized data plane نیست. یعنی دنبال این نباشید که همه چی به APIC برگرده و اگر APIC نبود نگید که اوکی این نتورک دیگه کار نمیکنه و فبریک شما از کار افتاد. من تو حوزه ACI من تو حوزه ACI مشخص میکنم مجموعه‌ای از لیف اسپاین، یعنی مثلا میتونه یک نتورکی شما یک پادی رو طراحی کنید تشکیل شده باشه از 2 تا اسپاین، مثلا یکی از پروژه های منه و مثلا اینجا 40 تا لیف وجود داره، 2 تا اسپاین و 40 تا لیف. این 40 تا لیف مثلا فرض کنید که هر کدوم از 2 تا یا هر کدومشون مثلا تا پافرک یه رگ قرار گرفته. این مجموعه از لیف اسپاین ها الزاما باید به این شکل به هم ارتباط داشته باشن، یعنی هیچ 2 لیفی به هم وصل نیست، هیچ 2 اسپاینی به هم وصل نیست و اینا باید به همچین حالا به واسطه اون نحوه آرایش فیزیکی که دارن بهشون اصطلاحا میگن فابریک پورت، الزاما حتی مشخص میکنه که کدوم پورتای لیف، یعنی شما اینجوری نیستش که هر پورت لیف رو بتونید وصل کنید به اسپاین، مشخص هستش و یک ناحیه فابریک رو شما میتونید ایجاد بکنید. حالا یک پارامتری اینجا خواهیم داشت به اسم یا یک آیتمی رو خواهیم داشت به اسم APIC. APIC که میتواند یک هاردور باشد، یعنی یک UCSS سری باشد. این UCSS سری بنا به دلایل اگر قطع بشود اینجوری نیستش که اوکی دیگه الان لیف اسپاین ها با هم دیگه وصل نیستن دیگه اینا نمیتونن کار بکنن، نه این داره کار خودشو میکنه. چرا این داره کار خودشو میکنه؟ چون قرار نیستش که دیتا پلینی اینها، یعنی اونجایی که بحث تیبل هاست، نه بحث روتینگ، بحث سویچینگ، بحث مسیریابی، هر کدوم از اینها داره بر اساس یه سری سند و یه سری دیتابیس های داره ترافیک شما رو جابجا میکنه. میگه آقا من فقط تصمیم میگیرم. APIC کنترلره. APIC centralized configuration، centralized management، کانفیگ میکنیدش بر اساس آن چیزی که اینجا داره اتفاق میفته، کانفیگریشن شما پوش میشه توی این لیف اسپاین ها و اینا درجا کار خودشون رو انجام میدن. ولی یه موضوعی وجود داره. من شاید مثلا این تصور پیش بیاد بگید که خب اوکی مثلا ما در گذشته در زمانی که شبکه NXOS داشتیم اگر میخواستیم اینها رو کانفیگ کنیم میتوانستیم از یک پروداکتی مثل پروداکت DCNF یا مثلا NDFC که پروداکت جدیدش هستش، این هم یک کنترلر، یه جورایی کنترلر هست برای شبکه NXOS. این یک داشبورد به شما میده و با این داشبورد شما میتوانید تجهیزات قدیمی ترمون که NXOS هستن، نه ACI، یعنی NXOS ACI نیستن، اینها NXOS ACI هستن، میتونید اونها رو کانفیگ کنید. یعنی ما قبلا داشتیم یک کنترلر داشته کار میکرده، ضعیف‌تر بوده، ولی یه موضوعی وجود داره. اصلا من دغدغه‌ام نه کانفیگریشن نه منیجمنت اینها هستش. من یه دغدغه اصلی دارم توی ACI و اون دغدغه رو ACI و APIC داره برای من هندل میکنه. این چی هستش؟ APIC میگه مدل کانفیگی تو مثلا مدل OSی اون قدیم رو فراموش کن. هر کدوم از اینها به صورت جزیره عمل میکردن. مثلا میزنم حالا برای اینکه از قدیم شما اطلاعات داشتید. مثلا یه چیز ساده، مثلا شما می‌خواستید ویلن 10 بسازید. ویلن 10 اینجا میرفتید رو سویچ بعدی تا سویچ لیف چپ ویلن 10 رو میساختید.
حالا میگید خب ساختنش رو میتونم از طریق DCNM، نه از طریق یک ارتباط API، و من میتونم مثلا از طریق API مثلا با پایتون مثلا من میتونم بیام اینجا کد نویسی کنم و خلاصه داستان اینکه اتوماسیون رو راه بندازم از لیف 1 تا لیف 4 مثلا بره ویلن 10 بسازم. نه، این تیکش هم نمیخوام. یعنی اینا همش کمکه برای اینکه این اتفاق بیفته. من دنبال یه مدلی ام از راه اندازی نتورک. این مدل نتورک همه این سویچ ها، همه این فرایندهایی که قرار روش اتفاق بیفته، حالا بحث نتورکیه، بحث سکیوریتیه، بحث QoS، هر چیزی که قرار اتفاق بیفته رو شما تبدیلش کنید به یک پروفایل و از طریق اون پروفایل ها بتوانید حالا مجموعه از سویچ ها درون یه سایت یا درون سایت های دیگه. این دیگه تا کجا داره پیش بینی میکنه؟ یعنی میگه آقا مجموعه از سویچ ها توی یک سایت یا توی یک پاد یا تو پادهای دیگه، توی یک سایت یا سایت های دیگه، همه اینها رو من بتونم از طریق یک سنترالایز کانفیگریشن منیجمنت یا از طریق یک کنترلر یا از طریق یک گروه یا کلاستر ایپیک اینها رو مدیریت کنم. پس شما دنبال اون قسمت پروفایلیش هستش. به خاطر همین یکی از قسمت هایی که ما به ACI مینازیم به قول معروف اون قسمت اپلیکیشن پروفایلیش هست، حالا یه بخشیش، و بخش دیگهش این هستش هر آن چیزی که تو حوزه نتورک داره اتفاق میفته ما میتوانیم در قالب پروفایل یا در قالب تمپلیت هایی رو ببینیم و بعد بتونیم حالا وقت مدیریت کنیم. یعنی ما همش دنبال این مدل هست. یه چیز خیلی جالب، من اینو ببندم، یه خیلی چیز جالبی که قبلا تجربه شده بود، حالا فکر نمیدونم حالا شاید تو گروه ما باشید کسی که با UCS بلید سرور سیسکو، یعنی بلید بی سری سیسکو، بلید سیسکو کار کرده باشید. ما این تجربه رو، این تجربه کنترلر و این تجربه مدل پروفایلی رو، حالا مثلا ما سرویس پروفایل داشتیم، این تجربه پروفایلی رو توی UCS ما تجربه کرده بود. این تجربه تو حوزه نتورک نبود. یعنی مثلا من سویچ اکسس داشتم، من سویچ اگریگیشن داشتم، سویچ کور داشتم، هر کدوم برای خودشون ساز خودشون رو میزنن. مثلا اگه در مورد مثال میزنم در مورد OSPF شون می‌خواستی حرف بزنی، در مورد هر کدوم باید جداگانه فکر می‌کردی. حالا الان می‌خوایم بریم در قالب یک مجموعه، در قالب یک پروفایل، در قالب یک تمپلیت مثلا ببینیمش و بعد بتونیم اینو انتقال بده. حالا نه الزاما فقط بین نتورکی، یعنی بین سویچی نیست، این برمیگرده به حوزه بیرون از ناحیه فابریکمون، چون ما یه قسمت اکسس پالیسی داریم، یه قسمت داریم فابریک پالیسی. ACI به خاطر این قدرتی که داره که تو قسمت اکسس پالیسی و تو قسمت حالا فابریک پالیسی یعنی بین سویچیش هستش، میتونه من خیلی کمک کنه که توی نگهداری دیتا سنترها و بتونم حالا با قدرت خیلی بیشتری کار اتوماسیون رو انجام بده. اتوماسیون در ذات این ایپیک دیده شده. حالا اتوماسیونش رو من اگه بخوام تو شبکه‌های ترادیشنال مثلا شبکه‌ای که NX OSC اجرا کنم، باید براش مثلا هزاران خط بنویسم تا بتونم اون چیزی رو که شاید اینجا با یک تمپلیت ساختم، با یک مثلا پالیسی گروپ ساختم، با یک پروفایل ساختم، بتونم اساینش کنم به مجموعه از لیف و بتونم کار منو انجام بده. پس قدرت NX OSC اینجا خیلی رفته بالا به خاطر اینکه یک کنترلر اومده وسط. حالا این کنترلره، حالا بتونیم بریم سراغ اینم خوبه. اینکه من میخوام این APK رو بهش دسترسی پیدا بکنم، یه راهش اینه که داشبورد تحت وب داره، یعنی من از طریق ارتباط HTTPS بهش وصل میشه و موضوع سر این هسته. من با APK ارتباط دارم و این ارتباط APK که حالا وبی هستش با خود سخت افزار یک ارتباط API هستش و خود APK با لیف و لیف با خود اسپاین هم دوباره بابت اینکه این کانفیگریشن بره و اونجا مثلا دیپلوی بشه و بعد اونجا تبدیل بشه مثلا به OSPF، به ISIS، به BGP یا هر چیزی که اون وسط قرار کار کنه، خود این هم دوباره ارتباطشون با هم دیگه ارتباط API هست. چون این ارتباط API وجود داره، شما میتوانید حتی یه جایی بایپسش کنید. یعنی من میتونم
خودم REST API ارتباط بگیرم، میتونم خودم SSH بزنم. ببینید انواع ارتباط ها رو ما اینجا خواهیم داشت. اگر REST API یعنی شما ارتباط API بگیرید و کد هاتون رو بخواید بفرستید، مثلا میتونید با هر ترد پارتی تولزی که بلدید، با هر لنگویجی که میتونید ارتباط رو بگیرید، کانفیگتون رو بفرستید سمت اپیک میفرسته به سمت لیف اسپاین. ولی اون چیزی که من خودم میشه شخصا میگم، خود داشبورد اپیک انقدر قوی هستش و انقدر کامل هستش که بالای مثلا 90 خورده درصد از همه کارهایی که شما میتونید تو قالب اتوماسیون بهش فکر کنید و میتونید اینجا پیاده سازی بکنید. ولی این پتانسیل تو این دیده شده که شما میتونید ارتباط API باهاش داشته باشید که خب اینو قدرتمندتر میکنه. من یه اشاره‌ای کردم در مورد لیف اسپاین، اینم یه بار دیگه ببینید. ما از لحاظ سخت افزاری وقتی میایم تو حوزه ACI دیگه اینجوری نیستش که روی همه مدل های خانواده نکسوس شما میتونید ACI داشته. نه، ACI الزاما میره روی یک سری از پروداکت های سری 9000 و یک سری از پروداکت های 9500 9300 و 9500. یعنی اون خانوادهشون خانواده 9K هستش، حالا 9300 و 9500. موقعی که میخواید انتخاب کنید، بعضی از مدل های سری 9300 الزاما برای اسپاینه، بعضیشون الزاما برای لیفه، بعضیشون شما میتونید هم لیف استفاده کنید هم اسپاین استفاده کنید. اینا چیزایی هستش که برمیگرده به اون پهنای بم و اون تروفودی که میخواید از 9000 از خلا 9300 یا 9500 یا به صورت کلی برای فبریکتون تو حوزه دیتا سنتر میخواید ازش استفاده بکنید. همین که میبینید 9300 دو جا نوشته شده دلیل داره، یعنی شما حتما دیتا شیتاشو نگاه میکنید. مثلا ما خودمون که میخوایم LOM ببندیم، این از اون موضوعاتی هستش که بهش دقت میکنیم که داریم برای چه دیتا سنتری اینو حالا ارائه میکنیم، چند تا رک داره و حجم مثلا چند تا سرور داره، چقدر ترافیک قراره روی این شبکه جابجا بشه و به تصمیم میگیریم که مثلا پروداکت 9500 یا پروداکت 9300 اینجا بذاریم. چند تا نکته وجود داره. این ناحیه فبریک هیچ دو اسپاینی به هم وصل نیست، هیچ دو لیفی هم به هم وصل نیست. در صورتی که توی شبکه‌های قبلی یعنی جنریشن دوم که مثلا ما همچنان مثلا اگر این جنریشن دوم بود و این اگر فبریکی بود که ویکسلن هم توی این شبکه بود، توی این شبکه همون شبکه داره همون رو میخوایم ببینیم و با یک سری شرایطی که راحت تر. اولی که هر پروداکتی که خواستید شما میتونید اینجا بذارید فقط پروداکت ویکسلن ساپورت باشه و پروداکت شما BGP EVPN رو بتونه ساپورت کنه. این جزء چیزاش بود. حالا میخواست نکسوس قدیمی تر سری 7000 باشه، سری مثلا 5600 باشه یا سری 9000 باشه. و یه چیزی که اینجا وجود داشت این بود که مثلا اگر من دو تا پروداکت اینجا رو میخواستم و همدیگه وصلش کنم با تکنیک و تکنولوژی VPC و تکنیک VPC، اون وقت مثلا در مورد این صحبت میکردم، میتونست به هم وصل شود، میتونست به هم وصل نشود. لایه سروریم اینجا قرار میگرفت مثلا توی این قسمت. حالا مثلا ما اون طرف توی شبکه فبریکی که ویکسلن بود میگفتیم میتونه مثلا به وند هم توی اسپاین به شما به وند وصل شوید، هم توی لیف میتوانید به وند وصل شوید. میبینید که وند کانکشن، حالا اصطلاحا ما اونجا بهش میگیم اکسترنال کانکتیویتی ها، LT آوت هامون هستش. اینجا یه سری محدودیت هایی وجود داره و یک سری شرایط پیش روی شما میذاره. حالا من خیلی کلی بخوام صحبت کنم، یک همچین شبکه فبریکی در آینده شما اگر باهاش مواجه بشید، چون من حرفی باید بزنم که اینجا داره ثبت میشه، من توی یه شبکه‌ای که فبریک ACI هست، توی این شبکه فبریک میتوانم هم به سمت اسپاینم ارتباطات ونمو داشته باشم، هم میتونم روی لیفم ارتباطاتو داشته باشم. ولی خب حالا با یه سری اما اگرها و داستان‌هایی که خواهند داشت و کانفیگوریشن هایی که خواهند داشت. ارتباط با دیتا سنتر قبل L2 opt هستش. L2 opt هم برای خودش دنیایی رو داره که مثلا من معمولا برای پروژه های خودم این شکلی وقتی طرح گذر میزنم از شبکه قبلشون به شبکه جدید، اولین چیزی که نیاز هست اینه که به اون شبکه قبلی وصل باشه، بتونم سرورها و سرویس‌ها و ماشین‌ها و حالا کانتینرها رو بتونیم یواشاش برداریم بیاریم توی این شبکه جدید. و جایی که مثلا سرورها قرار میگیره، جایی که مثلا فایروال ها قرار میگیره، جایی که مثلا لود بالانسر ها قرار میگیره، همه اینها توی ناحیه
لیف شبکه شما قرار میگیرن و حالا با ادبیاتی که داره. این اون ساختار و توپولوژی فیزیکالی هست. حالا خود APIC رو میخوام یه ذره بیشتر در موردش صحبت کنم. ببینید APIC از دیدگاه خود سیسکو چند تا پوینت مشخص و جدی داره که بعد ما هم توش خیلی مانور میدیم. دلیل اینکه چرا اصلا ACI تو شبکه ازش استفاده میکنه. ببینید ما میگیم که APIC همون کنترلر سیسکو یک مرکزی هستش برای نتورک پالیسی یا اپلیکیشن سنتریک نتورک پالیسی، centralized network policy، centralized security policy. ما روی APIC همه اینها رو با هم دیگه خواهیم داشت. حالا در قالب یک ورک فلوی خیلی جالبه، یک ورک فلو داره توش، مجموعه‌ای از این پالیسی ها رو زنجیروار به هم وصلش میکنیم و بعد در نهایت، حالا نهایتش اینجاست، مثلا توی یه دیتا سنتری که فرض کنیم پابلیک دیتا سنتر توی سایت های مختلف انقدر این قدرت داره که تو حوزه مالتی سایت خیلی قوی تر خودش رو نشون میده. مثلا فرض کنید که یک کاستومر دارید، سروری داره توی یک سایت، یه سرور دیگه داره توی یه سایت دیگه. حالا سرور میتواند باشد، میتواند شما ماشینش رو ببینید یا اون کانتینره رو ببینید. خب میخواید یه همچین پالیسی رو تصمیم گرفتید روش اعمال کنید یا یه همچین سکیوریتی پالیسی رو داشته باشید. شما میتوانید با یک کلیک، به قول معروف، با یک اساین کردن، ببینید یک اساین کردن یک پالیسی، مثلا میتونید این ماشین رو ارتباط بدید به اینترنت، این ماشین رو ارتباط بدید به اینترنت. حالا اینترنت کجاست؟ اصلا کجای این شبکه هستش؟ یا مثلا میتونید بگید دسترسی داشته باشه این ماشین به این یکی مثلا سرور، به یه ماشین دیگه، یا مثلا آره همین میخواید یه تعریف بذارید، یه ارتباط تعریف کنید، بگید که رو ساده‌ترین حالتش مثل ویلن میمونه. مثلا فرض کنید این تو ویلن 10، این تو ویلن 11. همه این سرورهای کاستومر شما روی همه این سویچ ها قرار گرفته، تو همه سایت هم هست. این ماشین تو همهشون تو ویلن 10. خب سویچ بورد اکسس ویلن 10 مثلا. حالا میخواید بیاید بگید که اوکی من میخوام یه پالیسی روش ایجاد کنم. حالا این پالیسی سکیوریتیه، این پالیسی QoS میتونه باشه، این پالیسی میتونه مثلا روتینگی باشه، مثلا این ماشین اینترنت داشته باشه یا نداشته باشه. یعنی بحث L3 آوتشه، بحث L2 آوتش هست. دسترسیشو میخواید مدیریت کنید. میبینید شما با یک حرکت این اتفاق میفته. چرا؟ چون شما اومدید مجموعه‌ای از این پالیسی ها رو و اینا رو در قالب، حالا من بهتر بگم در قالب پروفایل دیدم، میتونم در قالب پروفایل ها اینها رو همه رو ببینم. یک زنجیره‌ای داره که از قبل طراحی شده و به هم وصله و بعد در نهایت خیلی راحت ایمپلیمنتیشن روش انجام میشه. یه چیزی که بخوام بهتون بگم، من همیشه اینجوری میگم که ACI پیاده سازی اولش خیلی زمان بره. یعنی وقتی که شما میخواید ACI رو وقتی میخواید ACI و ایمپلیمنتیشن تو دیتا سنتر انجام بدیم، مثلا یه نتورکی که خامه، حالا اگه این نتورک مثلا یه شبکه قبلی وجود داره و این قرار مهاجرت کنه بیاد تو این شبکه جدید، خود این خیلی سنگینه، یعنی خیلی زمان میبره تا شما به یک شرایط استیبل برسید. یه چیزی که حالا تو جالب یه چیزی که خیلی جالبه اینه که خود سیسکو چقدر داکیومنت داره برای طرح مهاجرت، برای مایگریشن از شبکه قبل به شبکه جدید. و این استپایی که تو این طرح مهاجرت ها برامون میده بابت اینه که ایده بگیریم که ببینیم چه چیزهایی وجود داره. مثلا فایروال در داکیومنت برای L3 میذاره، برای L2 میذاره، برای فایروالا میذاره و به خاطر اینکه پیاده سازی سخت. وقتی پیاده سازی انجام میشه، یعنی یه شبکه میشه مبتنی بر ACI، از اینجا به بعد اپریشنالش راحته. ما یکی از مشکلاتمون تو حوزه دیتا سنتری همینه، یعنی ما شبکه داریم، مجموعه تجهیزات و کانفیگ و پالیسی و فلان و فلان، اینا استند الونی کار میکنن. حالا میخوایم اینا رو ببریمش سنترالایزش بکنیم. اپریشنالش در حد چند میلی ثانیه، حتی چند ثانیه خواهد بود، نه چندین ساعت خواهد بود. و ترابل شوتینگ این شبکه خیلی راحته. ترابل شوتینگ لایه سرویسی، یعنی اپریشنالش خیلی راحت میشه انجامش. این یکی از نکاتی هستش که باید خیلی بهش دقت کنیم که
چرا ما داریم میریم مثلا انقدر زجر میکشیم؟ مثل حالا من که خیلی علاقه به ورزش ندارم، خیلی تنبلم، مثلا من انقدر تنبل نشستنی هستم، به خاطر خیلی چاق شدم، ولی مثل چیز میمونه، مثلا کسایی که دارن ورزش میکنن میبینیم همش تو تمرینن و همش دارن چیز، خب نتیجه اون زحمتی که میکشن اینه که خب همیشه یه مثلا بادی خوب دارن، همیشه فیتنسشون اوکی هستش. حکایت اینه، ما ACI مثلا میمونه. قبلا جزیره عمل میکردیم، دیمی بود دیگه، حالا اینو وصل کن به اون، حالا اونو وصل کن به این، خلاص میرسوندیم، ترافیکر هم میرسوندیم، سرورام به هر صد به هم وصل میشدن، اینترنت و اینترنت و اونترنت همه رو هم بهش میرسوندیم. اما حالا میگیم که به همین راحتی نیست. ببینید انقدر قشنگه این قضیه که به همین راحتی نیست. شما سویچ نکسوس 9300 همه امروز به شما بدم، کابلشو وصل کن، پاوراشو روشن کن، کنسولشو وصل کن، اتصالشو به 2 تا سرور بزن، یعنی همین چیزی که بهتون میگم به همین سادگی. اگر شما 2 تا سرور رو وصل کنید به یک نکسوس 9300 که با مود ACI بالا اومده یا ایمیج ACI بوت شده اومده بالا، این 2 تا هیچ وقت همدیگه رو نمیبینن تا زمانی این که حتما بره AP کی باشد، بره اسپاینی باشد. میبینید این به همین راحتی نیستش، یعنی باید زجر بکشیم نتورک آماده بشه. حالا اون وقت بعد از اینکه شما پروفایل‌های مختلف رو تعریف کردید، نتورک اکسس پالیسیاتون رو تعریف کردید، اپلیکیشن پروفایلاتون رو تعریف کردید، اینا همشون چیزایی که من در موردش حالا در آینده بیشتر صحبت می‌کنم، تو ACI اینا رو بیشتر می‌بینیدش. همه اینها اون ورک فلو دقیقاً همین شکلیه، یعنی ما با هم دیگه میریم میگیم این تعریف شد، این تعریف شد، حالا این تعریف شد، حالا این تعریف شد، اینو وصلش کن به این زنجیره رو تعریف می‌کنیم، بعد میگیم خب در نهایت اینو مثلا اساینش کن مثلا به پورت اتر مثلا 1 به پورت اتر 1 تا یک مثلا 10 روی تمام سویچ ها، لیف 1 تا مثلا لیف شماره 40. ببینید که اینجوری یه دفعه که اساین میکنید میبینید همش دفعه اومد. اینم به خاطر اون مدل سنترالایزی که داره، یا اون مدل همون اپلیکیشن سنتریک نتورک پالیسی که داره. یه چیز دیگه ای که توش مهم هست و خیلی میخوام در موردش باز بولدش کنم و در موردش صحبت بکنم. ببینید ACI همون کارهای VXLAN رو انجام میده. ما تو VXLAN شعار میدادیم VM Mobility، میگه من اوکیم، اصلا انجامش میده. راستش میدونید چیه؟ ACI آندرلیش چیز عجیب غریبی نیست. یعنی اگر من بگم این ACI، زیر ACI حتما شما VXLAN رو میبینید. این VXLANش حرفه‌ای تره، اسمش VXLANه. این VXLAN اختصاصی خود سیسکوه. یعنی وقتی اسم VXLAN میاد، شما تو VXLAN چند تا چیزو داشتید. ما VM موبیلیتی رو داشتیم. باز میگم اگه دوستان ندیدید لایو قبلی رو حتما برید ببینید چقدر من روی این صحبت کردم. این کار انجام میده. بحث مالتی سایت رو داره. این کار انجام میده. یعنی شما میتونید بحث سایت های مختلف رو داشته باشید، فبریکا هم ارتباط داشته باشه، به گونه ای که شما بتوانید سرویس لیر 2 یا لیر 3 خودتون اختصاصی درون یک سایت یا سایت های مختلف رو به هم دیگه ارتباط بدید. یعنی بحث مالتی تننسی رو هم داره. مالتی تننسی، ما موضوع مالتی تننسی رو داریم. اصلا ACI اومده قدرتمندتر کرده مالتی تننسی رو. ما قبلا در مورد مالتی تننسی تو VXLAN اگر صحبت می‌کردیم خیلی دوست داشتیم، خوب بود، اوکی میگفتیم. اگر مثلا من توی VXLAN که روی NXOS هست من صحبت کنم در مورد مالتی تننسی، اگر مثلا من اونجا در مورد 40-50% اگر میگفتم، حالا الان بگم اونجا 40-50%، الان اینجا شده 100%. اینقدر قدرتمندتر شده. و اینکه مدل OSC ACI به واسطه اون AP، به واسطه خود OS های لیف اسپاین ما توی ACI قدرتمندتر شده و این مالتی تننسی خیلی قوی‌تر داره پیش میبره. اینها همه هست، یعنی همه اونا رو ما کاور میکنیم. به اضافه این که ببینید ما تو ACI نوشته Third Party Integration L4 L7 رو داریم. من اینتگریشن دارم. APIC میتواند اینتگریشن داشته باشد با همین third party هایی که به کار برد. ببینید
باز اینجوری بگم توی اجرا شدنش تو ایران، تو پروژه ایران با این قضیه با اما اگر مواجهه، یعنی واقعیتش رو بخوام بگم با دعوا ما همیشه با این قسمت مواجه میشیم. اصلا از اینجا شروع میشه، میگه که قدرت ACI به واسطه ارتباط پیدا کردن با بقیه. من یه چیزی رو همیشه تو کلاس هم میگم دوستانی که با VMware کار کرد، اصلا نمیخوام برم سراغ NSX که عالیه، دوستانی که با vCenter کار کردن میدونن vCenter کنترلر حوزه VMware هستش، یعنی کنترلر شما هستش تو حوزه سرویس و مدیریت ماشین ها رو داره انجام میده. این که داره مدیریت ماشین ها رو انجام میده vCenter، بنده خدا مجبوره که به خاطر مثلا کمکاری که من نتورکی در قبال بچهای VM دارم انجام میدم، یعنی اونجا که بحث کامپیوتینگ میاد، من اسپسیفیک رفتم سراغ vCenter، من رفتم سراغ vCenter. حالا اگر مثلا با رو پروداکت دیگه هم دارید کار میکنید، من یه لحظه ببینم همه چی اوکیه. من این لحظه فکر کردم قطع شدید. اوکی، الان یه مهندس رمیزایی دارم تایپ میکنم. خب بذار سوالا رو بنویسید، من سوالا رو بعدم میخونمش. اون 10 دقیقه آخر اون دیگه زمانم نداریم. چند دقیقه من ببندم بحثمو، میخوام بعداً رو همین موضوع صحبت بکنم دیگه. من موضوع vCenter رو بگم چون زمانمون هم دیگه آخر تایم هستش. حالا بیشتر بابت مدیریت زمان و اینکه شما هم بتونید به کاراتون هم برسید. ببینید یکی از قدرت هایی که تو حوزه ACI وجود داره این هستش که به خاطر اون ارتباط با بقیه، من میتوانم با vCenter یک ارتباط داشته باشم. من کی هستم؟ من APIC هستم. APIC میتواند با vCenter ارتباط پیدا بکنه. اون بخش نتورکی، ببینید خیلی مهمه، بخش نتورکی vCenter رو مسئولیتش رو بگیرید. ببین مثل اینونه که قبلا مسئولیت نتورک با نتورکی ها بود و چون تبدیل شد به ویرچوال یهو بیخیالش شدم. مثلا ما تو vCenter یه چیزی داریم به اسم دیستریبیوت سویچ. مثلا این دیستریبیوت سویچ دیگه چرا یه دفعه چون شد ویرچوال دیگه دست شما نباید باشه. یعنی مسئولیت شامل کانفیگوریشن، مانیتورینگ، سکیوریتی، همه چیه این ویرچوال سویچ هستش. حالا بعد اینو ازش بگیرید، یعنی برش گردید به APIC، زحمتش رو بگیرید. در این که این اتفاق میفته میبینید یک دنیایی و یک سرفصلی باز میشه از این ترد پارتی اینتگریشن. ببین من میتوانم به روی APIC هم با فایروال هم اینتگریشن داشته باشم و سکیوریتی خیلی قوی تر از چیزی که قبلا داشتیم. مثلا ما قبلا سکیوریتی نتورکمون اکسس لیست بود مثلا. حالا شما میتونید قدرتمندتر این موضوع رو پیش ببرید. ما توی بحث ACI یک کانسپتی رو مطرح میکنیم که حالا جلسه بعدی و لایو بعدی در موردش صحبت میکنم، بهش میگن endpoint group، پورت گروپه. یک زبان مشترکی با مابقی ارکستریتورهای دیگه پیدا میکنن. راستش میدونید vCenter شما علاوه بر اینکه کنترلر هست یه جور ارکستریتور، اون حالا میتونه حالا کامنتر هم ببینیدش، ادبیاتش پورت گروپیه. یعنی اگه میخواید با اون کنترلر صحبت کنیم باید با پورت گروپ های صحبت کنیم. من اگه بخوام با پورت گروپ های دیگری هم صحبت بکنم باید زبان مشترک پیدا بکنم. به خاطر همین یک کانسپت جدیدی تو نتورک ایجاد شده به اسم endpoint group. نداشتیم ما اینو قبلا. ما قبلا ویلن داشتیم به عنوان سگمنتیشن، به عنوان دسته‌بندی، جزءبندی. حالا من میتونم بگم یه چیز جدیدی اومده به اسم EPG که میتونه با بقیه زبان مشترک پیدا بکنه. زبان مشترک منم رو همین هست. خب وقتی من میتونم با بقیه ارتباط پیدا بکنم، پس قطعا میتونم یک دنیای مثلا یک چتر بزرگتری رو نتورک دیتا سنتر بندازم که دیگه فقط سویچ ها نیستن، فرای سویچ ها دارم میرم جلو. بعد اگر نگاه کنید میگه که خب فضای خیلی مناسبی هستش برای
بحث نگاه کنید فالت ها، ایونت ها و پرفورمنس منیجمنت. من حتی مثلا بحثای مثلا اون ارور هایی که اتفاق میفته روی حتی حالا اینجا تحت عنوان آبجکت ما اسم میبریم، روی بحث مثلا سخت افزاری یا لاجیکالیش من مانیتورینگ خیلی عالی رو دارم. این مانیتورینگ خیلی عالی تو تمام جزئیات شبکه هستش، به اضافه که خود ایپیک هم دوباره میتونه با ابزارهای قوی‌تر مانیتورینگ سیسکو ارتباط پیدا کنه، اونا رو میتونه اینجا اضافه کنه و اینتگریشن رو با اونا داشته باشه. ایمیج منیجمنت دیگه شما جداگانه نمیخواید لیف اسپایناتون رو آپدیت کنید. درصد دیتا سنتر آپدیت کردن تجهیزات خودش یک دنیاییه. فرض کنید مثلا 400 تا سوئیچ، این تو در مورد دیتا سنترهای فوق بزرگ میگم، نه دیگه حالا که تو ایران هست، میبینید که مثلا یا 400 تا سوئیچ رو میخوای آپدیتش کنی یا آپگریدش بکنی، بکاپ ازش بخوای بگیری، نیازمند یک سنترالایز هستش که میتونه این قضیه رو هم برای شما کاورش کنه. من بحثو میبندم چون حالا هر کدوم از اینها رو هی آروم آروم می‌خوایم جزءش کنیم، چون اصلا تو خود داشبورد هم ندیدیم با هم دیگه. وعده دادیم که ACI خیلی بهتره به خاطر اینکه ابزار خیلی قوی تری داره، ایپیک داره، برای اتوماسیون خیلی قوی هستش، اینتگریشن خیلی قوی رو به من میده و من میتونم دنیای قشنگتری رو توی حوزه دیتا سنتری رو اینجا تجربه بکنم.